سلام عزیزان، شب و روزتون بخیر. امیدوارم حالتون خوب باشه. یکی از قدیمی ترین مراکز خرید تهران پاساژ نصر گیشا هستش. این پاساژ حدود 23 سال پیش در منطقه غرب تهران افتتاح شد و هنوز هم بعد این همه سال جزء یکی از شلوغ‌ترین پاساژهای غرب تهرانه. در زمانهای گذشته، یعنی قبل از ساخت پاساژ، اینجا کانال آب بوده. در سال 1375 شمسی ساخت پاساژ رو شروع میکنن و 3 سال بعد پاساژ نصر افتتاح میشه. طول پاساژ حدود 600 متره و در 2 طبقه ساخته شده. به خاطر معماری قدیمی و سنتی که داره، آسانسور و پارکینگ براش در نظر گرفته نشده و اگه با خودروی شخصی به این پاساژ بیاید باید تو خیابون‌های اطراف دنبال جای پارک بگردید. حدود 400 واحد تجاری توی این پاساژ فعالیت دارن. بیشتر فروشگاه‌های پاساژ نصر به پوشاک، خصوصاً پوشاک زنونه اختصاص داره. در کنارش هم فروشگاه‌های دیگه مثل ساعت فروشی، موبایل و لوازم جانبی و حتی طلا فروشی فعالیت میکنن. فروشگاه‌های پاساژ گیشا اغلب کوچیک و جمع جور هستن، اما با طراحی ویترین‌ها و اجناس با کیفیتشون همچنان تونستن یکی از بهترین پاساژهای تهران باشن. موقعیت پاساژ نصر خیلی خوبه. اطراف محله گیشا 3 تا از معروفترین پارک های تهران، یعنی بوستان گفتگو، پارک نهج البلاغه و پارک پردیسان قرار داره. تو ویدیوهای قبل بوستان گفتگو و پارک نهج البلاغه رو با هم دیده بودیم. لینکش رو توی دیسکریپشن براتون میذارم که اگر دوست داشتید باز هم اون رو ببینید. از طرفی برج میلاد هم که یکی از جذابترین مکانهای گردشگری تهرانه، به راحتی از خیابون گیشا قابل مشاهده است و فاصله کمی با پاساژ نصر داره. اگه به قصد گردشگری به این پاساژ بیاید
میتونید از این مکانها هم دیدن کنید و لذت ببرید. آدرس پاساژ نصر رو توی قسمت دیسکریپشن براتون گذاشتم و اینم بگم که ساعت کاری پاساژ همه روزه از ساعت 10 صبح تا 10 شبه. نزدیکترین ایستگاه مترو هم ایستگاه بوستان گفتگو در خط 7 مترو تهران هستش که با کمی پیاده روی میتونید به پاساژ برسید. دوستان این قسمت هم که میبینید به آب میوه فروشی ها و فست فود ها اختصاص داره و میتونید انواع غذاهای سوخاری رو با تنوع بالا اینجا امتحان کنید و لذت ببرید. ممنون که همراه همیشگی من هستید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لایک رو فراموش نکنید و اگه هنوز عضو کانال نشدید دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا ویدیوهای جدید من رو ببینید.